سلام، به ریبیتو خوش اومدید. یه نمودار شوکه کننده که نشون میده جمعیت جهان قراره به اوج خودش برسه و بعدش نزول کنه. به نظرتون کاهش جمعیت جهان چه پیامدهایی داره؟ عده‌ای معتقدن که پایان بشریت در راه است و بعضیا میگن این یه موقعیت بهتر واسه بشریته. انسان‌ها برای اولین بار 4000 سال قبل از میلاد مسیح شروع به ثبت جمعیت کردند. تو اون زمان انسان‌ها میزان تولد و مرگ رو ثبت می‌کردن تا بدونن واسه زنده موندن چقدر غذا باید تولید کنن. چیزی که دولت‌های کنونی هم از داده‌های سرشماری برای درک جمعیت و میزان تولیدات انجام میدن. امروزه جمعیت جهان حدود 8 میلیارد نفر است. آمارهای سازمان ملل نشون میده که در 50 سال گذشته جمعیت جهان 2 برابر شده. دلیلش هم اینه که در این سالها پیشرفت‌های علمی و پزشکی صورت گرفته و تولید محصولات دارویی و بهداشتی افزایش یافته. اما نرخ باروری به خصوص در کشورهای ثروتمند به حدی در حال کاهش است که سازمان ملل آینده جمعیت جهان رو کاهشی پیش بینی کرده. جمعیت شناسان این آمار رو بر اساس نرخ باروری به دست میارن. واسه اینکه جمعیت رشد کنه باید نرخ باروری بالاتر از سطح جایگزینی که 2.1 کسب باشه. این یعنی به طور میانگین به ازای هر زنی که در سن زادآوری باید 2.1 فرزند به دنیا بیاد تا اینکه یک کس فرزنداش دختر باشه و تا سن باروری زنده بمونه. آمریکا، کل اروپا، کانادا، استرالیا، نیوزیلند، خاورمیانه، آسیای شرقی، آمریکای لاتین و کارائیب از جمله مناطقی هستند که نرخ باروریشون زیر 2.1 است. این یعنی در 25 سال آینده کل رشد جمعیت زمین فقط از 8 کشور نشأت میگیره: پاکستان، فیلیپین، مصر، اتیوپی، تانزانیا، کنگو، نیجریه و هند که جدیداً جمعیتش از چین هم عبور کرده. در حال حاضر در کشور نیجریه کودکان و نوجوانان نیمی از جمعیت این کشور رو تشکیل دادن. در حالی که جمعیت جنوب صحرای آفریقا در حال افزایشه ولی مصرف منابعشون در مقایسه با آمریکای شمالی بسیار ناچیز است. یک مطالعه در سال 2022 نشان داده که میانگین انتشار دیوکسید کربن یک آمریکایی معادل 22 انسانی است که در جنوب صحرای آفریقا زندگی میکنه. یکی دیگه از دلایلی که جمعیت جهان داره کاهش پیدا میکنه کشور چینه. تعداد تولدها در چین در سال 2016 از 18 میلیون نفر به 9.6 میلیون نفر در سال 2022 رسیده، یعنی تقریبا نصف شد. داریم در مورد زمینی صحبت میکنیم که جمعیتش در سال 2064 قراره به اوج خودش یعنی حدود 9.7 میلیارد برسه و بعد تا سال 2100 به 8 میلیارد نفر برگرده. طبق این مقاله قراره تا سال 2064 2 میلیارد نفر به جمعیت جهان اضافه بشه و در سال 2100 برسیم دقیقاً به جمعیت امروزی یعنی 8 میلیارد نفر. واسه همینه که بعضی کشورها مثل کانادا مهاجرپذیر شدن و میدونن که اگه این کارو نکنن ممکنه سیستم‌های اجتماعیشون فرو بپاشه. آمار نشون میده 2 تا 4% از جمعیت جهان خارج از کشوری که در آن متولد شدن زندگی میکنن. دلیل اینکه سیاستمدارهای جهان از کاهش جمعیت میترسن اینه که فکر میکنن اگه این اتفاق بیفته بازارهای اقتصادیشون از بین میره، ولی خیلی از اقتصاددان‌ها و دانشمندا بر این باورن که میتونن دوباره این مسیر رو جور دیگه‌ای بسازن. خب موضوع این بود که اول نرخ باروری کم میشه، بعدش جامعه برابری جنسیتی بیشتری رو به دست میاره. کشورهایی که آمار برابری جنسیتی بالایی دارن فرزندان کمتری دارن. کاهش جمعیت زمین مزایای زیادی هم میتونه داشته باشه، مثل حل بحران آب و هوا و محیط زیست. یک مطالعه جدید نشون میده که نرخ‌های پایین باروری در سرتاسر جهان منجر به کاهش انتشار گازهای گلخانه‌ای در سال 2055 میشه. همچنین با کاهش نرخ باروری زنان بیشتری مشاغل دولتی و شرکتی رو بر عهده میگیرن و مطالعات نشان میده وقتی زنان در نقش رهبر هستند احتمال بیشتری برای پیشبرد طرح‌هایی برای مبارزه با تغییرات اقلیمی و محافظت از محیط زیست وجود داره. این اطلاعات دایره دید ما رو وسیع‌تر میکنه و باعث میشه بیشتر فکر کنیم که چه کسایی از کاهش جمعیت جهان نگرانند. اگه قراره با کاهش جمعیت افراد سالمتر و ثروتمندتری داشته باشیم و توانایی ما برای زندگی در کنار طبیعت افزایش پیدا کنه و کاهش هرج و مرج‌های اقلیمی که امروز شاهد آن هستیم رو داشته باشیم، چرا باید این اتفاق بدی باشه؟